توی این سوال یک هواپیما داریم که روی یک مسیر دورانی در حال حرکت هست. صورت سوال میگه اگر محل این هواپیما در ارتفاع 400 متری باشه و در این لحظه سرعت هواپیما 600 کیلومتر بر ساعت باشه، در لحظه ای که هواپیما در نقطه مینیموم خودش قرار داره سرعت افقی 600 کیلومتر بر ساعت داشته باشه و ضمناً هیچ شتاب افقی هم نداشته باشه، به صورت افقی هم شتاب نداشته باشه و هواپیما در این لحظه روی شعاع 1200 متری روی این مسیری که داره حرکت میکنه شعاعش 1200 متر باشه، در حال حرکت باشه، مقدار آر دبل دات و تتا دبل دات رو برای راداری که از نقطه او داره این هواپیما رو رهگیری میکنه به دست بیارید. یعنی مقدار آر دبل دات و تتا دبل دات رو میگه به دست بیارید. خب اول مقدار تتا رو من محاسبه کنم. مقدار تتا میشه تانژانت منهای یک مثلثی که داریم ضلع مقابل به ضلع مجاور، یعنی 400 به 1000 که از این رابطه مقدار تتا رو میتونیم به دست بیاریم، میشه 21.8 درجه. این مقدار تتا. مقدار آر رو هم حساب کنیم ببینیم آر چقدر میشه. آر هم میشه رادیکال 400 به توان 2 به اضافه 1000 به توان 2 که مقدار آر هم میشه 1077 متر. این هم مقدار آر. اما در لحظه ای که هواپیما دارای سرعت 600 کیلومتر بر ساعت هست، خب این 600 رو هم تبدیل کنیم به متر بر ثانیه. اگر 600 رو تقسیم کنم به 3.6 مقدارش میشه 166.67 متر بر ثانیه. این هم سرعت هواپیما در این لحظه. اگر در این لحظه که هواپیما دارای سرعت 166.67 متر بر ثانیه هست، میگه شتاب در جهت افق نداریم. خب هواپیما چون روی یک مسیر دایره‌ای داره حرکت میکنه، پس یک شتابی رو به بیرون به صورت رو به بالا به صورت V2 تقسیم بر R پیدا میکنه. خب این شتاب رو میتونیم پیدا بکنیم که شتاب هواپیما رو در این لحظه داشته باشیم. پس من میتونم بنویسم مقدار A برای هواپیما در این لحظه میشه V2 تقسیم بر R. خب V رو داریم، سرعت رو داریم 166.67 به توان 2. R یا شعاع رو هم داریم، شعاعی که هواپیما در حال دوران بود 1200 متر بود، پس تقسیم بر 1200 و مقدار شتاب در این لحظه برای هواپیما به دست میاد 23.15 متر بر ثانیه. خب این شتاب هواپیما. حالا بریم سرعت و شتاب هواپیما رو در این لحظه ترسیم بکنیم ببینیم به چه شکلی هست. خب از نقطه O ما از نقطه O یک خط افقی داریم. من خطش رو اینجا بکشم. از نقطه O یک خط افقی داریم رو به این سمت، یک خط دارم اینجا به این شکل و یک ارتفاع هم اینجا به این شکل. خب توی این لحظه که این زاویه تتا هست که الان مشخصش میکنم، این زاویه تتا. خب در این لحظه هواپیما یک سرعت افقی داره به مقدار v که v رو پیدا کردیم، v رو داریم توی صورت سوال داده v چقدر؟ v 166.67 و ضمناً یه a هم داریم رو به سمت بالا که مقدار آ رو هم ما پیدا کردیم 23.1. خب مقادیر دیگه رو با توجه به محور مختصات قطبی مشخص بکنیم. آر در این جهت هست، آر در این جهت هست، این آر و تتا رو هم در این جهت در نظر بگیرید، تتا. خب جهت های دیگه رو هم به این سمت داریم. خب اگر بردار V رو در نظر بگیرید، V رو میتونیم تجزیهش بکنیم با توجه به که این زاویه تتا رو اینجا داریم، پس این زاویه هم تتا هست. خب میتونیم بردار V رو تجزیه کنیم روی محور R و تتا. بردار V تجزیه میشه روی محور R به این سمت، V رو بس این مقدارش هست V R که مقدارش میشود برابر با V کوسینوس تتا.
همینطور یه مقدار از این طرف هم خواهد داشت که وی تتا مقدارش هست منهای وی سینوس تتا، در جهت منهای تتا هست. خب بردار آ رو هم تجزیهش بکنیم. آ رو با رنگ زرد بکشیمش پیدا باشه. آ اگر این زاویه تتا باشه، این زاویه هم تتا هست، این زاویه هم تتا داریم. هر دوتای این زوایا، زاویه تتای مشکی رنگ و تتای زرد رنگ، متمم این زاویه هستند. پس این زاویه تتا هم با این زاویه تتا برابر هست. خب بردار آ رو تجزیه بکنم. یه دونه آر از این سمت خواهد داشت، اسمش رو بگذارم آی آر، که مقدار آی آر میشه آ سینوس تتا، و یک مقدار آی تتا هم از این سمت خواهیم داشت، آی تتا، که مقدار آی تتا میشه آ کوسینوس تتا. خب حالا میتونیم بریم مقادیر وی آر، وی تتا، آی آر و آی آر رو به ترتیب محاسبه بکنیم. ضمناً میدونیم که برای یک متحرکی در محور مختصات آر و تتا ما این روابط رو داریم. به این شکل بنویسم: بردار وی برابر هست با آر دات ای آر، یعنی مؤلفه سرعت در جهت آر، به اضافه آر تتا دات در جهت ای تتا. پس وی آر برابر با آر دات و وی تتا برابر با آر تتا دات. خب وی آر رو بنویسم. وی آر یا همون آر دات برابر با وی آر. وی آر کدوم مؤلفه هست؟ این مؤلفه هست، برابر با وی کوسینوس تتا. وی کوسینوس تتا. وی رو مقدارش رو داریم 166 ممیز 67 166 ممیز 67 ضرب در کوسینوس تتا رو داریم 21 و 8 دهم 21 ممیز 8 دهم. خب میتونیم مقدار آردات رو از این رابطه حساب کنیم. آردات مقدارش میشود 154 ممیز 75 صدم متر بر ثانیه. این مقدار آردات. بریم سراغ وی تتا. وی تتا مقدارش هست آر تتا دات. پس می نویسم آر تتا دات برابر با وی تتا، که وی تتا مقدارش هست منهای وی سینوس تتا. پس برابر با منهای وی چقدر هست؟ 166 ممیز 67 منهای 166 ممیز 67 ضرب در سینوس تتا، سینوس 21 و 8 دهم، این مقدار وی تتا برابر با آر تتا دات. آر رو مقدارش رو داریم 1077 آر ضرب در تتا دات. خب میتونیم از این رابطه مقدار تتا دات رو به دست بیاریم. سمت چپ رو محاسبه میکنیم، سمت راست رو هم که داریم 1077 ضرب در تتا دات. مقدار تتا دات رو اگر حساب بکنیم میشه منهای ممیز 0.57 صدم رادیان بر ثانیه. خب این مقدار تتا دات. حالا بریم سراغ رابطه مربوط به آر. اگر سراغ رابطه مربوط به آر بخوایم بریم، رابطه مربوط به شتاب بخوایم بریم، خب رابطه شتاب رو من اول بنویسم. شتاب برای سیستم مختصات قطبی برابر هست با آر دبل دات منهای آر تتا دات 2 ای آر، این مؤلفه شتاب در جهت آر، به اضافه مؤلفه دیگه آر تتا دبل دات به اضافه 2 تا آر دات تتا دات ای تتا. این هم مؤلفه شتاب در جهت تتا. خب در جهت آر مؤلفه شتاب رو داریم آر دبل دات منهای آر تتا دات 2. پس من می نویسم آر دبل دات منهای آر تتا دات 2 برابر با، خب آر برابر با آ سینوس تتا هست، برابر با آ سینوس تتا. آ رو مقدارش رو داریم 23 و 15، پس برابر با 23 ممیز 15 ضرب در سینوس تتا. تتا رو داریم این بالا نوشتیم، تتا رو داریم 21 ممیز 8 دهم، پس ضرب در سینوس 21 ممیز 8 دهم. این میشه آ
سینوس تتا مساوی هست با آر دبل دات منهای آر رو مقدارش رو داریم، مقدار آر رو داریم 1077 منهای با 1077 ضرب در تتا دات به توان 2. تتا دات رو مقدارش رو پیدا کردیم، منهای با منهای ممیز 0.57 به توان 2. خب از این رابطه میتونیم مقدار آر دبل دات رو به دست بیاریم. سمت چپ رو حساب میکنیم، در سمت راست هم فقط آر دبل دات هست که مجهوله، پس مقدار آر دبل دات از این رابطه به دست بیاریم. مقدار آر دبل دات میشه 12.1 متر بر مجذور ثانیه. اما بریم سراغ مؤلفه آی تتا. مؤلفه آی تتا هست آر تتا دبل دات به اضافه 2 ضرب در آر دات تتا دات. خب برابر با مؤلفه آی تتا رو اینجا مقدارش رو داریم برابر با آ کوسینوس تتا. آ رو مقدارش داریم 23.15 ضرب در کوسینوس تتا، کوسینوس 21.8. خب این برابر هست با آر رو مقدارش رو دارم، مقدار آر بود 1077 ضرب در تتا دبل دات که مقدارش رو ندارم به اضافه 2 ضرب در آر دات رو مقدارش داریم 154 ضرب در تتا دات رو هم مقدارش داریم منهای ممیز 57. پس ضرب در منهای ممیز 0.57 خب میتونیم از این رابطه مقدار تتا دبل دات رو حساب کنیم. سمت چپ رو داریم، سمت راست هم 2 تا ترم داره که فقط تتا دبل دات توش مجهوله، پس تتا دبل دات رو میشود مقدارش رو حساب کرد. مقدار تتا دبل دات میشه ممیز 363 رادیان بر مجذور ثانیه. پس برای راداری که در نقطه او قرار گرفته مقدار آر دبل دات و تتا دبل دات رو به این شکلی که اینجا داریم مقادیرش به دست میاد. این مقدار آر دبل دات و این هم مقدار تتا دبل دات.